مسعود کردپور سردبیر آژانس خبری مکریان از سقز همراه ما هستند. آقای کردپور، بیشتر از شما بشنویم در رابطه با چگونگی برگزاری مراسم خاکسپاری مهسا امینی و حضور گسترده مردم که در ویدیوهایی که به دست ما هم رسیده کاملا مشهود بود. ضمن عرض تسلیت به خانواده مهسا و جینا امینی و مردم ایران و کردستان، مراسم خاکسپاری با حضور گسترده مردم در شهرهای مختلف که حضور می‌خواستند پیدا کنند برگزار شد. هزاران نفر از مردم سقز و شهرهای مختلف در این مراسم حضور پیدا کردند. من خیلی به هر حال احساسات من ناشی از احساسات افکار عمومی مردم ایران و به ویژه کردستان و شهر سقز هستش که بسیار غمگین و ناراحت هستند از این خبر. چون جین به معنای زندگی است، جیان زندگی، جینگه، و تمام مردم ایران و کردستان الان ناراحت هستند از این حادثه. و در این مراسم شعارهای بسیاری داده شد علیه این قهر دولتی، این خشونت دولتی، و مردم بسیار غمگین هستند. در شبکه‌های اجتماعی بازتاب بسیار گسترده‌ای داشته است و مردم بسیار غمگین و ناراحت هستند. نیروهای امنیتی به سرعت دیشب خانواده مهسا را از تبریز باز صده ایشون به سقز انتقال داده بودند و می‌خواستند خیلی سریع مراسم رو برگزار کنند، ولی امروز صبح مراسم با حضور گسترده مردم برگزار شد. مردم بسیار شعار دادند، بسیار خشمگین هستند، بسیار ناراحت هستند از این وضعیت، در حالی که فرزندان آقازاده ها در کشورهای غربی دارن زندگی می کنند، از رانت دولتی و دلار دولتی دارن استفاده می کنند. مردم را در اینجا، زنان این مملکت را میخوان به زور به بهشت ببرند و با گشت ارشاد میخوان مردم رو، جوانان رو تربیت کنند، در حالی که 42 ساله بر حال آموزش و پرورش و تبلیغات اسلامی و ده ها دستگاه دولتی دارن مردم رو ارشاد میکنند. میلیاردها دلار، میلیاردها پول ایران صرف این ارشاد شده سالهای سال، ولی مردم گریزان هستند از این سیاست ها و امیدی به آینده ندارند و همه جوانان این کشور میخوان فرار کنند از این کشور به دلیل هزار و یک مشکل و مصیبتی که به مردم ایران تحمیل شده، فقر و فلاکت و محرومیت، و مردم رو در واقع در جهنمی دارن نگه می دارن و کشور رو به جهنمی تبدیل کردن که و همه دارن فرار می کنن یا باید مصیبت دارن زندگی می کنن و در واقع زندگی وجود نداره، چون مردم گرفتار هستن. 30 سال، 25 سال دارن با برجام بازی می کنن، هر روز یه ساعت میگن تصویب شد، یه ساعت میگن تصویب نشد، که هیچ تأثیری در زندگی مردم نداره، در حالی که مردم را اینجوری در فقر و فلاکت و بدبختی نگه داشتن و اینچنین هم دارن باشون برخورد میکنن و هر روز خبرهای ناگواری از ضرب و شتم و فلاکت مردم به هر حال به دست میرسه که بسیار نگران کننده هستش. و بحث جالب اینه که اصلا اینا اعتقاد به انسان ندارن، به حقوق بشر ندارن، به حقوق شهروندی ندارن و زنان این مملکت رو با نگاه مرد سالانه سالارانه ایدئولوژی که خودشون دارن ارشاد میکنن، در واقع که چون این وضعیتی حاکم هستش، از انتخاباتشون گرفته که چطور سر کار اومدن و مسئولین بی سواد و بی لیاقتی که دارن کشور رو اداره میکنن و مصیبت بار میارند و این وضعیت رو متاسفانه به جامعه ایران تحمیل کردند و مردم همه سوگوار هستند، بسیار ناراحت هستند، بسیار غمگین هستند به خاطر این حادثه و افکار عمومی جریح دار شده متاسفانه. و مشکل اینه که اصلا اینا 42 سال تکامل پیدا نمیکنند. عجیبه، با این همه تجربه، با مردمی که شما را نمیخوان در انتخابات های مختلف، در اعتراضات، در شعارهاشون میگن این سیاست رو نمیخوایم، این نوع زندگی رو نمیخوایم، شما برید خودتون با این ایدئولوژیتون زندگی کنین. این وضعیت رو متاسفانه به مردم ایران تحمیل کردن و شرایط بسیار ناگوار و ناخوشایندی هستش. آقای کردپور، همونطور که خودتون هم اشاره کردین، ماموران امنیتی مراسم خاکسپاری و
خیلی به سرعت انجام دادن، خانواده مقاومت کردن در برابر این موضوع اما سرانجام موفق نشدن. کمی بیشتر به ما بگید که خانواده مهسا امینی دقیقاً حرفشون چه بود و چرا ماموران امنیتی به اونها گوش ندادن؟ خانواده میخواستن مراسم با حضور گسترده مردم برگزار بشه و مردم از شهرهای مختلف بتونن حضور پیدا کنن، چون به هر حال زندگی زن به معنی زندگی در ایران، در کردستان، جیانجینگه به هر حال به معنی زندگی هستن و از دادنشون به هر حال خیلی اینا رو تأسف بار کرده. برای سفری شما برید تهران و با تون وضعیتی روبرو بشید و دختر جوانتون رو از دست بدید، شرایط بسیار ناخوشایندی هستش و مردم از تمام شهرهای کردستان میخواستن حضور پیدا کنن ولی متاسفانه ندونستن. ممنونم از حضورتون. مسعود کردپور سردبیر آژانس خبری مکریان از سقز کردستان همراهمون بودید.